ما تنها نیستیم، خدا هست، خدا دوستمون داره. این که تو احساس تنهایی میکنی یک احساس کاذبه، احساسی که حضرت آدم هم کرد. ابلیس اومد گفت به فکر خودت باش. ما انسان ها موجوداتی هستیم که بناس خودمون ارزش پیدا کنیم، مثل فرشته ها که یه ارزش ثابتی دارن، نمیتونن ارزش خودشون رو ارتقا بدن، نیستیم. خب ما وقتی موجوداتی شدیم که بنا شد خودمون ارزش پیدا کنیم، طبیعتا خدا باید به ما آزادی بده، داده. بعد باید به ما چند جور علاقه بده، هم علاقه به خوبی ها، هم علاقه به بدی ها و پلشتی ها و کمی ها و اینها. چند جور علاقه هم خدا به ما داده. چون اگر یه جور علاقه به ما میداد، ما همیشه اونو انتخاب میکردیم، آزادیمون هم دیگه معنا نداشت. ما رو آزاد بگذاره، بعد یه جور علاقه در ما قرار بده، یه جور استعداد، یه جور نیاز. خب معلومه که میریم به اون سمت. پس باید در وجودمون علاقه های متعددی وجود داشته باشه. وقتی علاقه های مختلف وجود داشت و ما آزاد بودیم، خدا باید ما رو در شرایط امتحان قرار بده. یعنی چی؟ ما رو در سر دوراهی قرار بده که انتخاب کنیم. دوراهی که به نظر میرسه هر کدوم از این راه ها به نفع ماست. هم باید شرایط انتخاب برامون پیش بیاد، سر دوراهی قرار بگیریم. هم باید علاقه های مختلف در وجود ما باشه تا ما ارزش پیدا کنیم دیگه، از این آزادی خودمون استفاده کنیم، انتخاب خوب بکنیم. در یه همچین شرایطی وقتی انسان قرار گرفت، خدا یه کمی باید پنهان بشه دیگه. بحث ایمان به غیب پدید میاد. اگه حورالعینای بهشتی اون ورتر، 2 قدم اون ورتر وایساده باشن به ما اینجوری علامت بدن، که خب معلومه بازم ما چی رو انتخاب میکنیم. یه کمی باید پنهانکاری بکنه دیگه. برای اینکه انسان ارزش پیدا کنه مجبور خدا مقدار سکوت کنه. برای اینکه انتخاب من ارزش پیدا بکنه زود به من پاسخ نمیده، کارهای خوبی که میکنم زود جایزه نمیده. یه دفعه تنها میشم و این ابلیس لعین خاک بر سر میاد از این تنهایی من استفاده میکنه. جد من آدم رو تو بهشت اشتباه انداخت، خدا نیامد جلو. خدا بهش فرمود ببین به این درخت دست نزن، این درخت ممنوع است، بقیه درخت‌ها رو همه رو وردار. ابلیس اومد از تنهایی آدم استفاده کرد. این آدم تا تنها موند، ابلیس اومد گفت هل ادلک علی شجرة الخلد و ملک لا یبلی؟ میخوای من یه کاری کنم تو جاودانه بشی تو این بهشت و یه پادشاهی پیدا کنی که هرگز این پادشاهی از بین نره؟ میخوای این کارو بکنم؟ و آدم یک لحظه خدا رو فراموش کرد، مهربانی خدا رو فراموش کرد. دقت کنید، فکر کرد تنهاست، باید به فکر خودش باشه. بد شد. عصی آدم ربه، اشتباه کرد. یک کمی خدا آدم رو تنها گذاشت، این رفت تو فکر آینده خودش، تو فکر منافع خودش. یه دفعه آدم غفلت کرد. حضرت آدم علی نبینا و علیه السلام غفلت کرد. حضرت آدم چرا اشتباه کرد؟ نگران فرداش شد. کی نگران فردای خودش میشه؟ کسی که احساس نمیکنه یه محبتی او رو داره حمایت میکنه. و هر کی نگران فردای خودش شد، چه اتفاقی براش میفته؟ بد میشه، اخلاقش بد میشه، قساوت قلب پیدا میکنه. چرا ما مهربانی خدا را باور نمی کنیم؟ کم کم یاد ما می رود، کم کم سوء ظن پیدا می کنیم.
برای اینکه ما انسان‌ها فضای زندگیمون به دلیل امتحان یه فضاییه که احساس تنهایی میکنیم. از این احساس تنهایی که میبینیم خدا هم این دم دست ما نیست، نزدیکی ها انگار نیست، زود زود جواب ما رو نمیده. از این احساس تنهایی کارمون به اونجا میرسه که فکر میکنیم هیچ کس ما رو دوست نداره، کسی هوای ما رو نداره. از اون صفای زیبای کودکی خودمون در میایم بیرون. صفای زیبای کودکی که چند بار مثال زدیم و این مثال رو گفتیم، آقای بهجت مثال میزدن، اینه که هیچ وقت نگران غذای فردا ظهرش نیست. میگه مامان میپزه دیگه. حالا اومدیم و مامان بهت غذا نداد، بهت یه نگاهی میکنه، مامان به من غذا نداد. تو نمیفهمی، تو شعور نداری، تو مامان نمیشناسی. مامان میشه ما اینجوری زندگی کنیم؟ نمیشه ما برای فردا کار کنیم اما نگران نباشیم، با آرامش، با طیب خاطر؟ چرا ما فراموش میکنیم مهربانی خدا را؟ با اینکه نوعاً اگر فکر کنیم خودمون باور میکنیم خدا مهربان است. چرا کم کم سوء ظن حتی به خدا پیدا میکنیم؟ چون صحنه زندگی ما صحنه امتحانه و ما در امتحان باید یه مقدار تنها باشیم و ما فکر میکنیم کلاً تنهاییم. وقتی فکر کردیم تنها هستیم، مثل حضرت آدم فکر آینده خود ما میفتیم. هل ادلک علی شجرة الخلد، یه شیطان نامرد لعینی هم هست که هی وسوسه میکنه ما رو، هی به شجره ممنوعه میکشونه برای اینکه منافع آینده خودمون رو نترس. منافع آینده دست خداست. چرا مهربانی خدا رو فراموش کرد؟ ما تنها نیستیم، خدا هست، خدا دوستمون داره. این که تو احساس تنهایی میکنی یک احساس کاذبه، احساسی که حضرت آدم هم کرد. ابلیس اومد گفت به فکر خودت باش و او رو کشید به درخت ممنوعه. هیچ وقت به خاطر احساس تنهایی به سمت درخت ممنوعه نری. خدا خیلی مهربان.